دیر یا زود ظهور حضرت رخ میده. منتها اون کسانی میتونن سرباز حضرت و در معیت حضرت باشن که حداقل یک شرط داشته باشن. سبک باشن. یک کلمه سبک باشن. آدمای سنگین زمینگیر میشن، نمیتونن با حضرت تا آخر برن. تو جنگ تبوک یه آیه نازل شد. جنگ تبوک سال 9 هجری رخ داد. پیغمبر اکرم فراخوان داد تو مدینه نیرو برای تبوک، جنگ با رومیا، دنیای غرب اون زمان. هوا بسیار گرم بود. 600 کیلومتر مسلمونا از مدینه باید میرفتن تا تبوک. تبوک تقریبا منطقهش شمال غربی عربستان هست به سمت اردن، تقریبا هم مرز با اردن هست، جای خنکیه نسبتا. 600 کیلومتر مسلمونا باید میرفتن. هوا گرم، منافقین شروع کردن جنگ روانی راه انداختن و شایعه درست کردن ما تا اونجا بریم که هلاک بشیم تو این گرما. بعضیا گفتن که الان وقت درو محصوله، الان اگه بخوایم بریم اونجا برگردیم نون نداریم بخوریم. بعضیا شروع کردن اینجوری شایعه درست کردن که اونجا دختران رومی هستن، ما اونجا بریم فریفته میشیم، دچار فتنه میشیم، به مشکلات بیفتیم. این شاید آیه نازل شد. تقاضا میکنم آیه رو عنایت بفرمایید. آیه 38 سوره توبه. یا ایها الذین آمنو ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل الله استاقلتم الی الارض. مؤمنین چتون شده وقتی نوبت به خدا میرسه سنگین شدید، چسبیدید به زمین. استاقلتم الی الارض، سنگین شدید و چسبیدید به زمین. برای دنیا مثل فنر از جا میپرید، خستگی ندارید. اما نوبت خدا و کار خدا، همراهی ولی خدا که میرسه، اینجوری گرم هوا وقت درو محصوله فریفته میشیم. چتون شده؟ الا تنفروا فی سبیل الله یعذبکم عذابا علیما. اگه در راه خدا با ولی خدا نباشید دچار عذاب علیم میشید. تمام مفسرین گفتن این عذاب علیمی که تو این آیه هست فقط مال آخرت نیست، اون که سر جای خودش، تو همین دنیا کسی که با ولی خدا همراه نباشه دچار ناامنی میشه، دچار عذاب علیم میشه. باید سبک بود.